در تیزر قسمت جدید سریال خواهران و برادران می‌بینیم که الیف دختر سرپیل متوجه می‌شود که مرگ مادرش به آشنایی او و قرار ملاقات او و شنگول ارتباط دارد. الیف به سراغ شنگول رفته و او را تهدید می‌کند که ماجراها را برایش تعریف کند، اما شنگول خودش را به کوچه علیچپ زده و خودش را بی‌خبر نشان می‌دهد. الیف به شنگول حمله کرده و دستش را دور گردن شنگول می‌گذارد تا او را خفه کند و بترساند، اما شنگول باز هم چیزی لو نمی‌دهد. الیف که خونش به جوش آمده چاقویی را از روی میز برداشته و به سمت اتاق بچه شنگول می رود. شنگول با دیدن الیف شوکه شده و به دنبال او می رود. هنوز معلوم نیست الیف چه بلایی بر سر بچه شنگول می آورد. از آن طرف برک با الیف آشنا می شود، اما هنوز نمی داند که الیف خواهر اوست و سالهاست که از وجود هم خبر ندارند. برک الیف را به خانه برده و با مادرش آیلا آشنا می کند. آیلا با دیدن الیف شوکه شده و می ترسد که ماجرای مرگ سرپیل لو برود و همه متوجه سرگذشت واقعی برک و پدر و مادر واقعی او شوند. همچنین می بینیم بعد از اینکه عمر به هوش می آید می فهمد که سار به او خون داده است و رابطه آنها کمی بهتر می شود. عمر و سار با هم دست رفاقت داده و تمام دشمنی ها و اختلافایشان را کنار می گذارند و شاهد رابطه برادری عمر و سار بعد از ده قسمت جنگ و دشمنی و اختلاف هستیم.